سم از عموجانی برات بفرستم؟ نه وای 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 من امروز دیدمش. Your best friend and business partner also named Alireza and myself want to wish you a happy. خیلی بده که عموجانی به زنگ بزنه تولدت تبریک بگه. نوشته سپر اگه دختر بودی دوست داشتی به کیا تو رپ فارسی بدی. نوشته فیت با شایه امکانش هست. درود و 200 درود با شروعی سوبر دیگر در خدمت شما هستم با یک برنامه تکی در نبود بانوی اژدها، مادر رپرها، مادر گربه ها، با سجاد و سیبیل های دیسکورد در خدمتون هستم که یه برنامه سوپر فوق سمی رو به شما تقدیم کنیم. سلام عرض میکنم به تمام بانوان و سیبیل های دیسکورد و مادر دیسکورد، پدر دیسکورد سجی جی. چطوری سج؟ مخلصم ستون. آقا برو بریم. مافیای نیلو الان حضور نداره و من میتونم تو چنل باشم. آره مافیاییه دیگه. حالا این داستان دیس تو و نیلو خیلی قشنگه که سماش هم میخوایم با هم دیگه مرور کنیم. یه توضیح بدم اول که بگو. یکی نوشته بود رپ فارسی به این بیف احتیاج داشت. آره خلاصه یه برنامه بسیار سم براتون داریم که میخوایم دونه دونه با سجی جی سمای دیسکورد و تلگرام نیلو رو به خصوص بررسی بکنیم، سمایی که بچه ها ساختن و برامون فرستادن و در نهایت قراره که چکار بکنیم، یه سری هم اخبار بسیار سمی رو داشته باشیم و همین. خیلی برنامه بدون مادر اژدها و سیبیلیه. برو بریم داشته باشیم. برعکس این فکت هم بهتون بگم، این فکت که این تابلو پشت سر من واقعا ازتون معذرت میخوام که کجیش مثل که باعث شده بوده که خیلی از دوستانی که وسواس داشتن اذیت بشن و این تقصیر به هزار لیتوه، به خاطر اینکه اون دفعه اومد اینو کند که بک‌گراند شبیه من نباشه و بعدن دیگه ما نتونستیم اینو صاف کنیم و دوستان موجبات اذیت آزارشون شده بود. گویا خیلی ها گفته بودن که آقا ما نتونستیم مثلا برنامه رو ببینیم. یکی از دوستان که انگار مثلا داشتن با پنجه میکشیدی رو تخت وایت بورد، نه تخت چی اون یکی گچی بشین آروم باش. خب اینم بگم قبل اینکه بریم سما رو ببینیم، سجید مادر اژدها مریض شده بود، منم مریض شده بودم، دو سه روز سر داشتیم شلغم ملغم میخوردیم، رفتم تست رو دادم آجی منفی بود، عشق کردم و چی دیگه. ولی بعد تو این چند روز که مادر اژدها دوره و تو داری جلو میدی، من داشتم آجی چیزا میدیدم، لکاسا د پاپلو، خیلی دیر شروع کردم سیزن آخرشو و حاجی به این نجا رسیدم که تو حاجی پروفسوری واقعا. ببین الان که موامو بلند کردم با عینک خیلی شبیشم، خیلی سیسش قویه حاجی. بعد من این نجا رسیدم که کسشر محصه اون سریال، یارو وسط دوزدی بچه م در آورد، بچه زاوند. خب برای بکس برمیگردیم با سجی، یه برنامه بدون مادر اژدها فول سیبیلی داریم، داریم سمای شما رو بررسی میکنیم. برای بکس دیسکورد هم اینجا هستن با سجی پدر دیسکورد. میریم روی این میمه وحشتناک. بسته هیدن با شایه، هیدن با خلصه. واقعا بابا تقصیر من نیستش که. ولی خب واقعا مهرات اون ترک سیل حاجی حرفای سنگین تری میزنه دیگه. خیلی بامزه، خیلی مریضی که اینا درست کرد. فیته با مورچه اوکی بود. آره دیگه، ولی من خودم بالانس رو خیلی از مورچه بیشتر دوست دارم، بالانس و فرش رو. نه برای سیسه با کچلوار منظورم، مورچه میتونه کچلوار تنش کنه.
مورچه میدونی داستانش چیه؟ مورچه اون پسره که مثلا خیلی ناراحته توی پیتزایی کار میکنه ولی رپ مینویسه، میدونی پیتزا دلیور میکنه، هر روز میره سر کار ولی میدونه یه روز قراره میکش کنه، هدفون میذاره، اون مورچه گوش میده. ولی فرش اون پسره گوش میده که مثلا یه هوبلا رو دستشه، از اون ور باباش امرو حواله رو زده ولی تایم نداره بره صرافی پولو بگیره. میدونی اون فرش رو گوش میده تو راه. مورچه واسه زیر میرداماده. بشین دیگه. ستار خان حاجی فرش فرش رو بذاری حاجی انگوشت میکنه. نه جوری خوب میکنم. نه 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 اینجوری نیست. ولی من خودم فرش رو از حالا تو بالانس فرش مورچه بگو بچه ها کدوم رو بیشتر دوست دارن. بگید بگید. منم میتونم بگم. بگید تو بگو. اول تو بگو. من چون زیر میردامادم من مورچه رو دوست دارم. خودی تو مورچه رو بیشتر دوست داری؟ آره ولی آره فرستم که 100% مورچه است. اون شبی هم که دادی من خیلی کانکت کردم، یادت به خودتم پیام دادم گفتم عجب ترکی بود. مورچه رو دوست دارم. مورچه خیلی خوب، همه دارم می نویسن مورچه، شب باورت نشه. حاجی عجیبه. من حالا خودم یه چی بگم؟ چی؟ من خودم وقتی رپ فارس گوش میدم فقط تیکه گوش میدم، فقط اون فریستایل رو گوش میدم. یه میلیون هم شد. من هر وقت میخوام وایب بگیرم، من اصلا رپ فارسی خیلی گوش نمیدم آجی، بیشتر مثلا اسپاتیفای گوش میدم. ولی بخوام خدای فارسی گوش بدم تیکه اینا رو گوش میدم. باحال، خیلی وای، هم وایب داره هم خیابونیه. من اون خیابونی بودنش رو دوست دارم. خیلی خیابونی خدای تیکه. اتفاقا من چند روز پیش محلشون بودم، قرار بود ببینیم همو. لا بلوکا بودی؟ نه اکفاتان. این واقعا بده چیزه. خب بریم سم بعدی. بچه ها کامنتی ندارن؟ گفته بودن که کامنت الان ترتیب ارجعیت اینه: مورچه، فرش، بالانس. مورچه رو از همه بیشتر دوست دارن، بعد فرش، بعد بالانس. من خودم ورس تو رو تو فرش بیشتر دوست دارم، خیلی خوبه حاجی. من خودم ورس فرش هم خیلی دوست دارم که میگه که کدوم خیابونو میگی بالا پایی میکرم. اون خیلی کره بود این بده. آره دیگه، آره آره. ولی باید از سیجل واقعا تشکر کنم، تو موورت کمکم کرد یه تیکه هایشو. آقا آره. این بحث سم بعدی راجب اون ترک یاکوزاییه که ما با بهزاد خوندیم وای. و اون دنس ریزیه که زدیم و اون سمایی که شما باش درست کردین، این بده، این بده. اون تیکه که بک میزنیم خیلی لوریه. اون کدومه که با چیز میرم، با اون کدومه که با دستمال میری کردیه، درسته؟ آره آره کردیه، با دست میندازن گردن هم دیگه. آفرین، من فکر کنم این دنسی که پا بک میدیم هم کردیه. ترکی میگم ترکی، کردیه ضعیفه داداش. ولی ترکوند یاکوزا سالونو، یعنی اصلا خیلی خوبه. و من یه دوستی دارم شادوت بهش، درامره، پد میزنه. خب قبلش اومد به من گفتش که سپر من پد بزنم روی این، 5 دقیقه قبل اینکه بریم بالا. گفتم آره آف کورس بعد بزن. آقا یه دونه زد دامبول خار مادر، دیدم کل ملت داره میرخصه. بعد اومدم گفتم خال تو را فازه یا، بعد دیدم فردا توی فضای مجازی توی اکسپلورر رو وا کردم، دیدم ورژن بندری یاکوزا. بی آبرو شد کامنت ها دوباره از رپرهای ارزشی بی ناموس بندری خون. ولی خب داداش شو رو باید بدی تو کنسرت دیگه. حالا بذار راجب این اتفاقا صحبت کنیم، بحث خوبیه. قبل بریک راجب این صحبت کنیم که آقا کنسرت ترک اونجوری میطلبه دیگه، درسته؟ یعنی دقیقا. حالا بعد آرتیست رو تحت فشارم میذاره ها، که مجبوری برای اینکه برنامه بگیری ترک اون سمتی بدی حتی وقتی ناراحتی.
میدونی من الان خودم اصلا تو سفری تو این برف تورنتو رو نگاه کنی اصلا تو سر سگ بزنی فقط عشقی میخونه هاچ. خب یه بره که کوتاه بدونم که جدید اومد با حضرت یوسف. آره آره حضرت یوسف هم الان صحبت میکنیم. علی اردوان که میگه چی میگه او یه بیبه نه نه چجور میگه بعد زنگ بزنم خودش بگه آجی به زودی زنگ میزنم خودش میگه برمیگردیم با سجی برعکس دیسکورد بدون مادر اژدها. البته مادر اژدها رو بدون آرش در پشت صحنه داریم به افتخار مادر اژدها. اون اژدهایی که میزنی سجاد به خاطر بیفت با نیلوه چون گفته بد ادیت میکنی دیگه مثلا گیم آف ترونز آوردی تو. وای وای آقا منتظر باشید این دیس و دیسپک نیلو رو گذاشتم برای کریسمس آر پی ام رو برسه به مکس براتون پلی کنم. این بده من دیسشو نوشتم اما میخوای لیک کنم دیسشو. نه تو رو قرآن یه بار تو عمرت یه چیز بذارم به موقعش بیاد زودتر نیاد. هوتک هم تو ویدیوش گفته بود سجاد پسر خوبیه ولی لو میده همه چی رو. هوتک هم گفته سجاد پسر خوبیه ولی همه. یه دوست افغانی داشتیم خیلی حرف قشنگی میزن میگو سجاد پسر خوبیست اما کم حرامزاده است. یعنی یه ذره حرامزاده است. پسر خوب آدم نمیگو آدم خوبیست اما کم حرامزاده است. سلامتی همه در وکس افغان. سلامتی قم کس خارجم برو بریم. خیلی اوزا خیکه خیلی اوزا خیکه. حاج آقا رو باید لاینش اوپن کنم. خیلی اوزا خیکه. حاجی نیلوفرنیس به قهقرا میره برنامه. خب آها یکی بچه ها کامنت داده بود گفته بود که تو کنسرت نمیشه تلوی شایه رو خون. اتفاقاً من همیشه میگم شایه دقیقه اون مرز خوبیه که هنوز کنسرتیه ترکاش، یعنی اینو رایت میکنه. اون ترکه چیه که با زیر پیرن میاد اونا میرخصن دورش با بگ رو سرشون؟ زیر پیرن میاد میرخصن دورش؟ زیر پیرن که باز میاد. اسمشو بلد نیستم این رکابی. آها این جانب این جانب. آفرین آفرین شایه من احترام نظامی آفر هم اجتماعی هم کنسرتیه. دتس وای که اصلا کنسرت گرفت. من خیلی رو اینش احترام قائلم. بعضی از بچهای زیرزمینی ما انقدر کارشون گنگه با اینکه خیلی سیکه کنسرتی نیست. چون کنسرتی باید یه ذره پدر مادران بفهمن. حالا یه چی بهت بگم، من حالا توی رپرهایی که چیزیان حرف اعتراضی اجتماعی میزنن جوینر لوکاس خیلی دوست دارم و در این حال ضربتی میخونن و کنسرتی هم هستن. مثلا جوینر لوکاس یه دونه داره که دیدی اون میدونی مثلا ضرباشو میکوبه، مثلا مرزوشای ضرب داره قشنگ تو میتونی هد بزنی باهاش حتی با آهنگ تلو با آهنگای غمش هم میدونی. این کنسرت حتما نباید آهنگ شاد باشه اتفاقا، فقط بیس و کیکش جوری باشه که انرژی رو بدن بهت منتقل کنه میدونی. نمیدونم. خب بریم سم بعدی رو ببینیم. بریم. این میگه من پسر با ادبی ام تا اینکه فیلم یا سریالی که دارم میبینم و برام اسپویل کنی. اون ترکیب فیس این مجریه و من خیلی دقیقا یعنی بدترین پسر ایرانه و بهترین پسر ایرانه. چقدر مؤدب نامرد. آره بعد اون دکمه هم بسته ناکن، هیچ دکمه بازی نداره. فاک هیچ جا از هیچ جا نمیتونی بهش نفوذ کنی هاچ. ایمانش قدید هاچ. سمی هاچ یزید. آره بریم بعدی ببینیم چه سمی. یکی نمیشه فتیش های خلصه چیست؟ فتیش؟ آره فتیش خاصی داری شما؟ دارم ولی دوست ندارم بگم توی اینجا. میتونی حدس بزنید کامنت بدین حدس بزنید. ولی یه سری فتیشایی که خیلی مسخره است یکی ایناست که سیگار میکشن. من دلیل دیدی یعنی چی سیگار میکشن؟ ببین من یه پادکستی گوش میدادم میگفت به تعداد آدمای روی زمین فتیش و فانتزی جنسی داری. واقعا میگی؟ یعنی آره جدی مثلا بعضیا هستن دوستان رو هم دیگه بشاشن.
آره حالا اونو اونجوری هم نمیگفتی فکر کنم بهتر بود. ولی آره اونا که خب خیلی طبیعی، اونا فتیش های معمولیه، فتیش هایی که مثلا یارو دوست داره تو مثلا با یه قاز تو دستش، تو اون یکی دستش یه دونه مثلا ساز دهنی. نمیدونم دیگه متوجه چی میگم که. آره ولی مثلا چیز عجیبی، ایرانی ها خیلی درگیرشن و یعنی من احساس میکردم که مثلا ایرانی ها خیلی دیگه جماعت مثلا محافظه کاری باشن، فقط یه دونه میشنری از جلو برن و شب و تموم کنن. دایگی رو پتو پلنگی، پتو پلنگی ها هم. دیدی بیم سوپرها ایرانی همیشه اون پتوه تو شهر. بیم سوپر ایرانی واقعا ضعیف ترین نوع بیم سوپره، به خاطر اینکه ما تو صنعت سوپر هیچ وقت نتونستیم پیشرفت کنیم که عموجانی نداریم، میدونی، واسه همین همیشه یه سیبیله است که داره ضعیف کار میکنه. پشم از عموجانی برات بفرستم؟ نه بچه، وای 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 بچه، من امروز دیدمش، آخه سمش خیلی خوبه. یه دوتا سیبیل ایرانی هن، یکیشون به عموجانی کش داده تولد رفیقش رو تبریک بگه، علیرضا. واقعا میگی 100% اینو بفرست به عموجانی، پول دادن تولد رو تبریک بگه، من اینو میخوام ببینم. میپاچی الان میفرستم. خیلی بده، من فکر کردم یه سبکای معمولی عموجانی رو میخوای بفرستی. سبکای روتینه شما روی چیزه. نه اون سایته چیه که این کارو میکنن، کمیو؟ نه واقعی خود عموجانی همچی کاری کرده. خب آره دیگه میدونم، یه سایته که میری اونجا پول میدی. کشر رو میگی؟ گرفتم گرفتم. یه پول میدی به تلگرام واسط فرستادم ببینش. منم دوست داشتم اینو وا کنم، مثلا بچه‌ها پول بدن بگم یه پیام دارم. او واتس اپ الارزا ترینگو، ببین اینو ببین چقدر سم. وای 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 استرونات امو جانی هیر یور بیست فرند اند بزنس پارتنر آلسو نیمد الارزا اند مایسلف وان تو ویش یو ا هپی. خیلی بده که عمو جانی به زنگ بزنه تولدت تبریک بگه، باورم نمیشه. یعنی واقعا ما دانشمند هستیم همه ایرانیا، تک تکمون. چقدر میتونه یه مغز مریض باشه که زنگ بزنه به عمو جانی پول بده بگه تولد 30 سالگی علیرضا رو تبریک بگو. عمو جانی هم چه با صلابت میگه also named علیرضا و این یه هیرز عمو جانی. بگم خودش میدونه چقدر طرفدار داره ویناموس تو ایران. آره چقدر هم زیاد پیام داره. 30th birthday. چقدر خوشگل عمو جانی. Don't worry about turning 30. 30 is literally the best decade you could be in. مهربون عمو جانی میگه نگران نباش. عمو جانی میگه ناراحت نباش که 30 سالت شده. من هم انگار پروفسور الهی قمشه‌ایه، من از تو نمیخوام اصلا هیچ ادوایسی بگیرم. میگه نگران نباش که 30 سالت شده، 30 سالگی بهترین دهه زندگیه. بی ناموس، معلومه برای تو بهترین دهه زندگیه، برای تو هر روز بهترین روز زندگیه. میری میزنی، یه روز دکتر میشی، یه روز بیزینسمن میشی. اول ویدیو هم خودش گفت دیگه، گفت معلم هم دکتر هم همه چی هستم. 30s is a good time. Don't worry about your 20s, man. Anyway, Alarezzo, I hope you have the best birthday ever. Keep dreaming about me. میگه keep dreaming about me. بابا عمو جانی خوش اهل گله. خودش خارکسته است. بچه های ایران دیگه با عمو جانی دارن مراودات میکنن. چیکار؟ من و تو هم که داریم بررسی میکنیم. مثلا مزدک میرزایی میشینه لیگ ایران رو بررسی میکنه، من و تو میشین چی رو بررسی میکنیم؟ من تو سپر اینه میساقی و فردوسی پوری ما، یعنی مثلا قشنگ معلومه من میساقیم. تو میساقی دیگه یعنی قراره که کونه من بذاری، ولی من دارم تو آستینم تو رو پرورش میدم. چیز بود این وید قیلیت شد هی میگم میساقی. خیلی غلطه، خیلی غلط. کم حرامزاده است. کم حرامزاده استم. خب بریم سم. این سم واقعا یه کاری با من کرد، واقعا دیگه نمیتونم برنامه رو ادامه بدم. عمو جانی 45 دقیقه برام درس زندگی داد. چه محتوا، تولید محتوایی که ما داریم میکنیم آجی. نوشته سپر، اگه دختر بودی دوست داشتی به کیا تو رپ فارسی بدی؟ فکر کنم هیدن دیگه. نه حالا بی ادبیه ولی
کسی دیگه غیر از هیدن دیگه، چون اولین نفر واسه همه دختره یا عاشق عرفان میشن یا هیدن دیگه. از این حرفای سنگین هم بود که دوباره، ولی عرفان و هیدن عاشق هم نمیشن. نه اونا که با هم خوب نیستن، یعنی باید یکیشو هم انتخاب کنی به عنوان دختر. آره ولی من از اون دخترها میشدم که مثلا برای اینکه کسی شک نکنه مثلا یه عاشق موئینزی میشه. موئینزی نه چرت و پرت میگم بابا، حرف من جدی نگیرین. من با یه رپری میرفتم که خوب دیس کنه، مثلا کوروش. نه ببین آخه خطرناکی رو دیست میکنه دیگه. خب پارتنرت یارو. نه ولی من حالا راستش رو بگم، مثلا من اگه دختر بودم با رپر ایرانی دوست نمیشدم که بخوام حالا دیسم بکنه. چرا؟ چون همشون داستان دارن. نه نه به خاطر اینکه خب من دوستشم، شوهرم مثلا وکیلی دکتری، رپ فارس نمیخوام بخونم. اوه حالا این ورژن دختر منو گفتی خیلی جالبه سجی. این سمه رو بذار ببینیم با هم، که اون سمه که میگه وقتی باش تو رابطه ای وقتی کات میکنی. بذاره دفرستمش ببینی واتسم میاد واتسپ ترزم. ببین این سمه اومده وقتی باش تو رابطه ای وقتی باش تو رابطه ای من وقتی باش کات کنی. چقدر این بانوه شبیه، ولی خیلی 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 بده این فکت. هیچ جا نباید همچین میمی از من باشه. آجین چیه من فکت؟ چه لباسش هم همونه. خیلی نامردین که اینو درست کردی، لعنت بر کی اینو درست کرد. خیلی با من زده بچه واقعا مغزشون. آها این میم بعدی اون چیزه جنگ تو و جنگ تو و نیلوه دیسه تو که من دارم جدا میکنم. نگاه کنون حاجی ببین چقدر کله کچله دیناوای دارم میاد. چقدر قشنگ درست کردم. خیلی با من درست کردم. خیلی با من درست کردم. بعد یکی دیگه هم چقدر خوبه. یکی دیگه هم هستش این سما که برات میفرستم. ببین اونی که برات فرستادم منو خیلی خوب درست کرده بودن، یعنی کله من تو دینا وایت خیلی نشسته و این تو و نیلوش خیلی با من زین. اینو نگاه کن خیلی با من زساچی. واقعا این دیس تو اصلا نصف کامنت ها اینه که دیس نیلوفر سجاده رو چیز کنیم ببینیم. فیس نیلو چه نگاهیدمی توش داره. آره خیلی باحاله از قیافه تو رو. خیلی باحاله قیافه من. از نسی که چی با کی بودی برو که درم خونه یه بریک بگیریم سمای آخرم نشون بدم و تمام. خیلی وقته که یه بیغومی ندادی واسه من، آخ چقدر قشنگه از عشق تو دیوونشم. برعکس بر میگردیم با این برنامه سمشناسی دیسکورد با منصب خلص سجی جی پدر دیسکورد و بدون مادر اجداها. مادر اجداها فقط از پشت صحنه همراه با اسپانسر برنامه رو که میبینیم phantomim.com. تشکر میکنم از phantomim.com. هر هفته جایزه ها پرداخت میشه. اسپانسر من اشاره میکنه که باز بگو، باز هم میگم. خب برای بکس میریم سمای آخر رو ببینیم. آقا سوالای چیزو سجی نپرسیدیم ازشون، سوالای بچه ها چیا بود؟ نوشته فیت با شایه امکانش هست؟ فکر کنم باشه. چلو که نه فکر کنم باشه. منم خیلی دوست دارم اتفاق بیفته. من دلیلی که مثلا اتفاق نیفتاده بود اولا که خواستن رابطه نداشتیم، بعد من خیلی احترام قائلم برای مرد، ولی یه دلیلش هم این بود که خب سبکا نمیخورد، ولی خب الان شاید یه ذره بخوره. نمیدونم بخوره توضیح بدم. یه نمه آره. الان میخوره شاید بشه. آره شاید بشه، نمیدونم. میگم من آخه عشقشو ندارم که به خاطر دوتا اسم کنار هم قرار گرفتم فیت بدن. من دوستم آهنگه خوب بشه، میدونی؟ و مثلا خیلی دوست دارن چون اسمشون کنار یه اسمی بره فیت بدن. من تا یه پروژه نباشه که فکر کنم بیارزه که این پروژه بیاد بیرون دوست ندارم همچی کاری بکنم، ولی
خفنه، چرا که نه. خیلی به نظر منم به عنوان یه مخاطب خیلی باحال میشه. این بده. خب این بده. نوشته فیت با سالار عقیلی. فیت فقط با محسن ابراهیم زاده یا تلیسچی هاچ. خب کورس بخونن یا ورس هم داشته باشن؟ ورس اندازه تلیسچی هاچی. ورس بندازه چی میشه مثلا؟ به نظرت ورس تلیس چجوری میشه اگه ورس تلیس مثلا چجوری میندازه دیگه؟ میگه ازل برز تی دری تی اشتباه خوندم. بذار مثلا یه ترکمو بذار مثلا با چیز تلیس چی بخونم برات، ببینم میشه. یه لیریکس رو بگو تلیس چی برات بخونم. کدوم خیابونه میگی شانزلیزه؟ آها، کدوم خیابونو میگی شانزلیزه؟ تنها خطرشم اینه که رود شام بریزه. همه خاطراتم به ملاک فانتزیته. اینقدر آنتنی آدم جلو دیگه گاف نمیده. روی بایننس هچی لیکوید میشم خوب فایننس، هچی میریزم زمین بازم لاین است. آخه نمیشه گفت سپی به کم قان است. وای بالا سیم هنوز سینس. معذرت میخوام، شاید سیجل بیاد به خوابم باشه خوار مادر بهم بده. باید دو سه بار تذکر تو اینستا میزنن ورژن پاپ فرش فرش خیلی زشته دیگه. نه ولی خب پاپش اینجوریه دیگه. خیلی قوی بود، خیلی قوی بود. معذرت میخوام حاجی، از همه معذرت میخوام حاجی. خب دیگه سوال خاصی نیست. خب پس چیزایی که در آینده خواهیم داشت یه مرور ریز بکنیم. دیس سجاد و نیلو رو خواهیم داشت، چترنگ کریسمس رو خواهیم داشت، چترنگ بزرگ زیر یه درخته که الان خیلی بزرگ وجود نداره ولی به زودی میاد خدمتتون شود که. و اینا خواهد بود، چیپس چیز خوردن با پوتی خواهد بود، اینا همه سنگین خواهد بود. آقا ما انتقادات زیادی از زمون شد که گفتم به قولاتون عمل نکردی، کما که یه دونه این کامنت ها 200 لایک خورد که گفته بود سه قول، یک سجاد لخت نشد. خب ما اونو میخواستیم از زیرش دریم چون تو اون لباس قرمزه تقریبا لخت بود. معنا ها معلوم بود. من میگم حالا برای اینکه لخت نشی بچه ها چیز داشتن، یه دونه فقط عکس با سیس پروفسور بذار حال کنیم با اون کت و استایل و عینک. آره اینو میکنم. اوکی اونو خیلی. چون اون لخت دیگه بدسته دیگه. بعد سهیل تو میگن چرا تو سوپر ایرانی هنون نرفته با لباس پرنس؟ سوپر ایرانی زیاد بازی کرده سهیل، مرد 40 ساله با دو تا خونه 4 تا بچه رو برمیدارم میبرم اونجا، اینو میگیریم که شما لذتتون رو ببرید. اینو خواهیم گرفت. یه دونه قول دیگه هم انجام نداده بودیم، چی بود؟ یادم رفت. باید چی کار میکردیم؟ یه کار دیگه هم باید میکردیم، یادم رفتش. ولی این اون یکی قول هم خواهیم انجامید، میپردازیمش. اون قولی که آره. یادمون نمیاد و انجام خواهیم داد. نه آخه تو کامنت ها سیبیله زده 5000 تام لایک خورده، یادم رفتش. بذار من یه دقیقه ببینم حضور ذهن پیدا میکنم. خب دیگه چی؟ چه خبر هست دیگه سجی؟ اینم آخرین سما بود. چنل زدم خودم ولی تبلیغ نمی کنم چون نیلو از نون خوردم میندازه اصلا. از ترس مادر اجدها تبلیغ چنل خودش رو سجاد نمی کنه. چرا مادر اجدها کاری نداره؟ هیچ وقت شما آدرس چنل منو نخواهی فهمید. من میخوام یه دونه ادا یه بیت بخونم. این تو دیس نیست، اینو دیشب استوری کرده بودم بعد از اون تیکه که گذاشته بودی بیف سجاد داره کوکاپ میشه. خب. میگه سهرابم دیگه سپهرینی، تاکتیک حکومتی پلگرینی، پاره کردم تورشو یادت نره بهش بگی. خیلی حالت بده حاجی. خب برابکس این بود، این برنامه سمی با برابکس دیسکورد، مرور سمها. منتظر باشی برای برنامه های بسیار عالی در این کریسمس. چترنگ کریسمسی رو خواهیم داشت و سمهای دیگر
رب بتل سجاد و نیلو و در این حال خوردن چیپس آتشین با پوتی شاه نسل سه. خدا نگهدار از طرف من لاک پشت بیبی نیلو سجیجه پروفسور و عمو جانی. عمو جانی رو بگیم گودبای. نباشه جز باقون هست که به گلا حواسش، به گلا حواسش.